واقعا پیامبر مظلوم بوده در دوران حیات خودش، تو کسی حرفشو گوش نمیکرد. عرض کردیم پیامبر حرف میزد میگفتن حرف خودته یا قرآنه، امن الله او منک. اگه حرف خودته که ما کلی حرف داریم. انقدر هم پیامبر کنار اینا جلوی اینا کوتاه میومد که اینا رو تربیت بکنه و آمادهشون بکنه که اصلا باز از اون طرف بوم یه دیگه شون باز تیکه مینداختن به پیغمبر. گفتم ما نفهمیدیم این چطور رهبری داری میکنه که هرچی مردم میگن گوش میده. لقب دادن به پیامبر رو ملقب کردن به اوزون، گوش. یه تیکه بود، گوش محضه، این فقط حرف گوش میکنه. 13 سال توی مکه بالا پایین که پیغمبر 50-60 نفر مثلا مسلمان شد. 13 سال. ما هر شب مثلا من فردا بیام تو همین صادقه شروع کنم کارو فرهنگی کردن، مثلا 13 سال مثلا بیام اینجا یه منطقه اتراق کنیم شروع کنیم کار کردن، اگر سال 500 تا 600 تا جذب نکنم بهم برمیخوره. خیلی زحمت ها کشید با خوشخلقی. میومد بچهای کوچیکو میوردن گل بهشون میدادن اینا پدر سوختا. آقا رسول الله خونه که میومد بیرون 7 خانه از روستن باید رد میکرد. یکی شکمبه میریخت رو سرش، سیرابی محتویاتش کمه. یکی دیگه خاکستر میریخت روی لباس سفید. فکر کن اون زمان که نه شوینده‌ای بوده نه هیچی، خاکستر بریزی یعنی فاتحه‌شو خوندی دیگه. بعد دیده بودم این آقا هم تمیز میچرخه، میگفتن خب دیگه برمیگرده میره خونه. بعد کفشاشو مثل الان پوتین و اینجور چیزا نبوده که، کفشا مثل نعلین بود، خار مینداختن تو مسیر راه. همین معاویه و اینا بچه بودن، این باباش و مادرش میمدن یه گلای رو توش خار میذاشتن با یه حالت چرم مانندی پرت میکنن سمت رسول الله، میرفت تو بدن مبارکش. خار داشت اینا، قشنگ تو بدن فرو میرفت. آقا رسول الله صداشون میکرد، میفرمود که بیاید دوباره نرید بسازید اینا رو، دستتون خونی میشه، بعد همینا رو دوباره به من بزنید. یک روز یه مرحله رو آقا رسول الله راحت داشت رد میکرد. حضرت فرمود این بابایی بود اینجا شکمبه میریخت رو سر ما، کجاست؟ گفتن این یهودیه چیز بنده خدا مریض ظاهرا. آقا رسول الله بریم عیادتش. کجای ای کسی که خاکستر رو سر ما میریختی؟ یعنی اینا رو جلو سنگ انجام میدادی، سنگ از خجالت آب شد. شما فقط میخوام بهتون میگم توی احد چی شد. ببخشید حالا نشنیدید. ما تا حالا روزه برای پیغمبر شنیده کسی بخونه؟ پیامبر خیلی مظلوم، هم تو سنی ها هم تو شیعه ها. سنی ها چون میگن سنت پیغمبر الکی میگن، شیعه ها با خود رسول الله کار ندارن، به بعدش کار دارن. تو جنگ احد طرف حمله کرد، گونه پیامبر که شکست، با صورت خودش انداخت رو صورت پیامبر، استخون صورت پیامبر رو گاز گرفت کشید بیرون. اینطور شده بود شرایط احد. بعد امیرالمومنین داره دور پیغمبر میچرخه، از 100 نفر ریخته بودن اونجا، یه حمله میکرد این طرف و میدید از اون ور ریختن سر پیامبرم داره میجنگه. اما خب جان پیغمبر الان اولویت داره. میگن تا 90 تا زخم برداشتن، 90 تا زخم دو نمیدونیم چون چیزی مرهم بذاریم بهش، یه ملحفه رو مرهمی کردن پیچیدیم دوره.